تمرکز این بحث روی انتخابات یا نمایشات انتخاباتی ریاست جمهوری هست، من ابتدا قبل از اینکه به این 13مین دوره بپردازم که آرایش قوا به چه ترتیبه، وضعیت به چه ترتیبه، میخوام به طور مختصر یه نگاهی بیندازم به 12 دوره گذشته. اولین دوره انتخابات ریاست جمهوری تو بهمن 58 به اصطلاح چیه رخ داده. اگه یادتون باشه کاندید اصلی حزب جمهوری اسلامی جلال الدین فارسی که در یک اقدام راسیستی فاشیستی او را به جرم تولد در افغانستان با اون که کاندید اول حزب جمهوری اسلامی مهمترین حزب حزب الله یا بود، او را به اصطلاح محروم کردن، در نتیجه آیت رو به عنوان جانشین او معرفی کرد. ولی خب میدونیم که در اون به اصطلاح انتخابات خیلی ها مثل مثلا داریوش فروهر، قدزاده، اینا همه کاندید شدند. از میان به اصطلاح غیر خودی ها دو نفر، مسعود رجوی از سازمان مجاهدین خلق و ایرج کشکولی از حزب رنگاران خودشو کاندید کرده بود که به هر حال خودتون هم میدونید دیگه که در رابطه با مسعود رجوی که اصلا رسما خمینی فتوا داد که اینا چون به قانون اساسی رأی ندادن، به جمهوری اسلامی رأی ندادن، رأی آری ندادن، در نتیجه نمیتونه کاندید بشه و اینا. بر رو اونجا بنی صدر به هر حال انتخاب میشه با 11 میلیون رأی، همونطور که میدونید به هر حال جزء طیف لیبرال مذهبی هایی بود که یه مقدار با حزب جمهوری اسلامی زاویه داشت، ولی هنوز چون زاویهش کامل برجسته نشده بود، حتی بسیاری از هواداران خود جمهوری اسلامی هم به او رأی داد. بعد بنی صدر همونطور که میدونید عدم کفایتش توسط مجلس تصفیه میشه و با خمینی درگیر میشه و بعد مخفی میشه، در نتیجه رژیم مجبور میشه قبل از پایان دوره اول دوره ریاست جمهوری تو سال 60 انتخابات برگزار بکنه که یک انتخابات کاملا نمایشی و فرمایشی از این لحاظ که اصلا هیچ عنصری از رقابت توش نبود و مشخص بود که محمد علی رجایی میخواد انتخاب بشه. محمد علی رجایی انتخاب میشه، ولی 5 هفته بعد در اون بمبگذاری دفتر نخست وزیری تو شهریور 60 به همراه نخست وزیرش باهنر کشته میشه. در اینجا رژیم دوباره مجددا مجبور میشه انتخابات ریاست جمهوری برگزار بکنه که باز هیچ عنصری از رقابت حتی در اون جناحی هم توش نبود و خامنه ای مثلا در رقابت با یکی دو نفر مثلا کاشانی و ایکس و ایگرگ و زواری و اینا میاد، مشخص بود که خامنه ای میخواد بشه رئیس جمهور و شد. اما همونطور که میدونید خمینی سال 68 میمیره، خرداد 68 میمیره و با اون سناریویی که رفسنجانی درست میکنه که به هر حال تو مجلس خبرگان که خامنه‌ای بشه رهبر و میقبولونه، خودش به اصطلاح میشه رفسنجانی میشه رئیس جمهور و خامنه‌ای میشه رهبر. مقام ریاست جمهوری که تا اون زمان به اصطلاح دارای یک نخست وزیر هم بود، به هر حال رفسنجانی در نمی گنجید، قبول نداشت که مثلا بیاد به مساوی یک مقام، به هر حال یک حالی داده بود به خامنه‌ای کرده بود رهبر، اونجا تصمیم میگیرن پست نخست وزیر رو برای همیشه حذف کنه و دیگه میرسون موسوی هم دیگه برای دو حداقل دو دهه قهر میکنه و میره به هر حال تو یکی از این نهادهای فرهنگی، میراث فرهنگی و از این چیزای جمهوری اسلام. رفسنجانی هم دو دوره رئیس جمهور میشه و ما شایده همونطور که گفتم شایده به اصطلاح کمترین مشارکت هستیم در انتخابات، چیزی بین 50 تا 56 درصد و اینا، تا میرسیم 2 خرداد 76. شرایط تو 2 خرداد 76 به چه ترتیبه؟ جنگ ایران و عراق به پایان رسیده، دوره به اصطلاح سازندگی آغاز شده، این به اصطلاح موج ویرانی ها و کشته ها و زخمی ها و معلولین و این بیکار شدگان از جنگ و بعد این محلات حاشیه نشین دور شهرها و این شورش هایی که در برخی شهرها میشه. اگه یادتون باشه مثلا همون زمان که ربیعی معاون اجتماعی وزارت اطلاعات بود، یه تحلیل و تحقیق درونی میدن، میگن که به اصطلاح آرام آرام شاهد شکل‌گیری خیزش‌های حاشیه‌نشینان و توحیدستان هستیم و آهنگ و این اعتراضات داره شتاب بیشتری میگیره. اگر در دوره جنگ 8 ساله ما میتونستیم هر صدایی رو
به اصطلاح تحت عنوان همراهی با دشمن صدام حسین خفه کنیم، الان دیگه این بهانه از دست ما خارج شده، انبوه به اصطلاح فقر و تورم و گرانی و بیکاری افزایش پیدا کرده و توده ها آرام آرام دارن اعتراضاتی رو، توده ای رو سازمان میدن. مثلا ما شاهد شورش محلی زحمتکشان طلاب در مشهد بودیم، اسلام شهر بودیم و غیره و ذالک. اعتصابات کارگری هم مثلا اعتراضات کارگری هم در حال افزایش بوده و اینا. در نتیجه یک موجی راه میفته، درست؟ با اون که کاندید اصلی نظام در 2 خرداد 76 ناطق نوری بود، به اصطلاح جناحی از جمهوری اسلامی که تاکنون معروف بودن به جناح چپ، مثل مثلا مجمع روحانیون مبارز تهران که با اون روحانیت مبارز تهران مرزبندی داشت، یک سری به اصطلاح اینا، بعد اون کرباتچی هم که شهردار بود از این امکانات استفاده میکنن و بخشی از توده هایی که حتی سمپاتی نداشتن به جمهوری اسلامی ناراضی بودن، ولی خب به هر حال انقلاب زده بود یا در توان اینکه جنبش انقلابی برپا کنن مستقل از کلی جنابندی های جمهوری اسلامی در خودشون نمی دیدن، بخش قابل توجهی از مردم، میلیون ها نفر قانع شدن به گزینه انتخاب میان بد و بدتر رأی بده و اومدن به هر حال شاهد یک حضور تقریبا 80% از واجدین شرایط به معنای آرایی که خود رژیم اعلام کرده بودیم، که خب بیش از 70% رو خاتمی به دست آورد و رئیس جمهور شد. همین حادثه 4 سال بعد هم تکرار شد اما در پایان خود 2 دوره ریاست جمهوری خاتمی خودش اعلام کرد که رئیس جمهور در آپارات جمهوری اسلامی یک تدارکچی بیش نیست و این نکته جدیدی نبود. یعنی اگه شما توجه بکنید مثلا رای کارگر از بدو تأسیس یک تحلیلی داشت در ارتباط با خود به اصطلاح تبیین آپارات جمهوری اسلامی، میگفت که ما جمهوری اسلامی یک رژیم قاعده نیست، یک رژیم استثنایی سرمایه‌داری. در جمهوری اسلامی ما شاهد یک قدرت سوری هستیم، یک قدرت واقعی، قدرت کلیدی و واقعی در جاهایی هست که به اصطلاح انتخابی نیستن. یعنی رژیم یه سری نهادها رو گذاشته در معرض آرای مردم، اونم که حالا از 1000 فیلتر میگذره و ساتور شورای نگهبان روش فرود میاد و ساتور خود وزارت کشور روش فرود میاد و اینا بگذاریم، ولی حتی اونایی هم که عبور میکنن قرار نیست اون نهادهای به اصطلاح انتخابی، میخواد حالا مجلس شورای اسلامی باشه، میخواد خود رئیس جمهور باشه، کار اساسی از پیش ببرن. بخش عمده قدرت سیاسی، اقتصادی، نظامی و حتی امنیتی و حتی کلان سیاست خارجی در دست نهادهای انتصابی هستن یا نهادهایی که زیر مجموعه ولی فقیه و رهبری هستن. به همین خاطر اگه شما یادتون باشه اصلا یکی از اختلافات ما حتی با برخی از جریانات چپ انقلابی که رژیم رو تو همون سال مثلا 57-58 مثلا ضد انقلابی میدونستن به درستی مثل ما، این بود که اونا برای اینکه این تحلیل رو بدن میگفتن مثلا قدرت کلیدی در دست بورژوازی لیبرال. حالا همون موقع بازرگان میگفت که چاقو رو به من دادن، دسته داره ولی تیغه نداره که ببره، ولی اینا چون خمینی یا روحانیت رو جز خودجوازی سنتی مثلا میدونستن و هنوز اکراه داشتن که خودجوازی سنتی رو تماما ضد انقلابی بودن، مجبور بودن یک جعل بکنن بگن قدرت در دست بورژوازی لیبرال تا با اون وقت بتونن جمهوری اسلامی رو بگن ضد انقلاب. در صورتی که ما همون موقع میگفتیم نه، قدرت کلیدی در دست روحانیت تحت رهبری خمینیه و به همین دلیل هم ارتجایی، اصلا مهم نیست که شما این بگید منم بورژوازی سنتی یا نیست و کاس هست و یا هر جناح دیگری از بورژوازی و فلان اینا. شما باید در این سیستم استثنایی و بناپارسی تشخیص بدید که نهاد اصلی قدرت کجا هست و کجا خوابیده و به هیچ وجه نباید از این پست مقام هایی که وجود داره، حالا اکثریت کابینه کیا هستن، رئیس جمهور کیه، اکثریت مجلس کیه و فلان، تا اینکه مثلا در اوج ماه اصل این اصلاح طلبان حکومتی که سال 78 بود دیگه، یعنی هم رئیس جمهور خاتمی بود، هم مجلس ششم اکثریتش در دست اونا بود، هم اکثریت شورای اسلامی شهرها مثلا به ویژه در کلان شهرها در دستشون بود، عملا دیدید اصلا چه کاری
نتونستن حتی با اون میزان اصلاحاتی که خودشون علاقه من بودن، مثلا یک لایحه اصلاح قانون مطبوعات رو آورده بودن تو مجلس یه مقدار بالا پایین بکنن، با یه حکم حکومتی کروبی که اون زمان رئیس مجلس بود گذاشتی کنار. بنابراین این تحلیلی که ما داریم تحلیل به اصطلاح مثلا این نیست که از این یا اون انتخابات ناشی شه. ما از اولش هم معتقد بودیم رئیس جمهور یک تدارکچی در آپارات جمهوری اسلامی بیش نیست و مهم نیست که چقدر به اصطلاح سعی میکنن با رقابتی تر کردن، با تنوع بخشیدن به کاندیداها این انتخابات رو به اصطلاح تنورش رو داغ بکنن، رقابتی بکنن. اصلا قرار نیست نه مجلس شورای اسلامی، نه شوراها، نه من نمیدونم رئیس جمهور کاری، حتی اگرم بخواد کاری اساسی پیش ببره. بنابراین از دید من در همه حال به غیر از اون یک دو انتخابات اولیه که خب همه نیروهای چپ و دموکرات و لیبرال و اینا حضور داشتن، باید سیاست ما در همه حال سیاست تحریمی بود. صرف نظر از این که اکثریت مردم مایل به شرکت در اون این نمایشات انتخاباتی بودن یا نبود. بنابراین سیاست تحریم در تمام این 40 سال به نظر من سیاست درستی بود. منتها حالا اینه که گفتم بعد انتخابات به اصطلاح دوره خاتمی که تموم میشه، ما شاهد این هستیم که به هر حال احمدی نژاد کاندید میشه که بخش مهمی از حکومت میره پشتش، از سپاه پاسداران تا جنای مصباح یزدی تا خود پسر خامنه‌ای و فلان و اینا. بعد معین مثلا کاندید اصلاح طلبان بود، رفسنجانی خودش رو کاندید کرده بود، کروبی خودش رو کاندید کرده بود و طیف دیگری، تعداد دیگری از افراد دست چندم جمهوری اسلامی که معین ابتدا رد صلاحیت میشه، اما بعداً با نامه‌ای که خود خامنه‌ای می‌نویسه او رو دوباره برمیگردونن به کورس انتخاباتی. و بعد اینجاست که برای نخستین بار در تاریخ جمهوری اسلامی انتخابات به دور دوم کشیده میشه، یعنی هیچ کدام از کاندیداها تو همون دوره اول 50 به اضافه 1 رو به دست نمیارن و انتخابات به دور دوم کشیده میشه که همونطور که میدونید به هر حال احمدی نژاد پیروز میشه. من خودم نظر شخصیم اینه که تو اون انتخابات احمدی نژاد با همون شعارهای به اصطلاح یارانه و عدالت خواهی و مسکن مهر و فلان اینا تونست حمایت بخشهایی از مردم تهی‌دست رو به دست بیاره، ضمن این که بخشی از پایه حمایتی اصلاح طلبان هم به دلیل سرخوردگی از دو دوره ریاست جمهوری خاتمی هم تو انتخابات شرکت نکردن و معینم اساسا شخصیتی نبود، اون کاریزمای لازم رو نداشت که بتونه آرای اون پایه حمایتی اصلاح طلبان رو در میان مردم عادی به دست بیاره. بنابراین از این لحاظ معتقدم تو انتخابات احمدی‌نژاد پیروز شد و اساسا تقلب اون چنانی که بعداً به اصطلاح صورت گرفت، بعداً تو سال 88 صورت گرفت، صورت نگرفت. میرسیم به انتخابات پر مناقشه فقیلی ازش به عنوان کودتای انتخاباتی به اصطلاح نام میبرن، خرداد 88 که به هر حال هم کروبی کاندید بود هم میرحسین موسوی به اصطلاح کاندید بود و خود به اصطلاح چی احمدی نژاد. خب اونجا از اونجایی که تقریبا کاندیداهای اصلی به اصطلاح طالبان درو شده بودن و اونای دیگر هم شانس اونچنانی نداشتن و خود تمایل خاتمی که ازش به عنوان پدرخواندی اصلاحات نام می‌بردن، تمایلش این بود که حمایت بشه از میرحسین موسوی که موقع کاندیداتوری حتی خودشو اصلاح طلب اصولگرا می‌دونست، یعنی حتی حاضر نبود بگه که من مثلا اصلاح طلب هست. به هر حال طبق آمارهایی که از همون زمان از درون وزارت کشور در اومد، میرحسین موسوی به اصطلاح پیروزمون انتخابات بود ولی و آرای احمدی نژاد از 8 میلیون تجاوز نمیکرد، ولی یک مرتبه در یک کودتای انتخاباتی تصمیم میگیرن مثلا 11 میلیون رای به آرای احمدی نژاد بیفزاین و این شد 63% کل آرا که اون دیدیم شاهد تظاهرات 3 میلیونی در تهران بودیم که اون سلسله اعتراضات و تظاهراتی در شهرهای مختلف رخ داد که ابتدا با شعار موسوی رأی مرا پس بگیر، رأی من کلو و اینا شروع شد، اما بعد از مدتی رادیکالیزه شد، یعنی حتی تا
توده ها و جوانان مبارزی که کلیت جمهوری اسلامی را قبول نداشتن، اصلاح طلبان هم را قبول نداشتن، اومدن با شعارهای مرگ بر دیکتاتوری و طالبان حیا کن، مملکت را رها کن، موسوی بهانه است، اصل نظام نشانه است. خلاصه چند ماه ما شاهد اعتراضات توده‌ای بودیم که بیش از 80 نفر در اون تظاهرات ها کشته شدن و از جمله ندا آقا سلطان که اصلا خودش در انتخابات هم حتی شرکت نکرده بود، و بیش از 3000 نفر بازداشت شدن. بعد شاهد اون جنایات فجیع در کهریزک، تجاوز جنسی همراه با شکنجه شدید و کشتن زندانیان بی‌دفاع بودیم و غیره، که بعد خلاصه منجر شد به حصر کروبی و موسوی که تا کنون ادامه داره. میرسیم به انتخابات سال 92. در انتخابات سال 92 جالبه که شورای نگهبان رفسنجانی که رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظامی رو هست رو رد صلاحیت میکنه. یعنی کسی که اگر همه نهادها به بنبست برسن باید بیاد مجمع تشخیص مصلحت، اونجا مصلحت نظام تشخیص داده بشه، کاندید ریاست جمهوری شده بود، او رو رد صلاحیت میکنن در سال چی؟ 92. به همین خاطر به اصطلاح از جنای اصولگرام که ابراهیم رئیسی بود و قالیباف بود و اینا، که البته قالیباف بعدن به نفع چیز میره کنار، رئیسی اونجا به اصطلاح اصلاح طلبان تصمیم میگیرن بیان پشت حسن روحانی، با اون که عارف از طرف اصلاح طلبان خودشو کاندید کرده بود ولی پدرخواندی اصلاحات خاتمی تشخیص داد به اصطلاح که عارف شانسی نداره و اگر هم عارف کاندید بشه هم روحانی کاندید بشه، آرای جنای اعتدال و تدبیر و امید و اصلاح شکسته میشه و جنای اصولگرا پیروز میشه. از همگان، هم رفسنجانی که رد صلاحیت شده بود، هم خاتمی، از همگان میخوان از پایه حمایت خودشون که بیان از حسن روحانی که تا خودشو اصلاح طلب هم نمیدونست، خودشو جنای اعتدالگرا به اصطلاح میدانست، تدبیر و امید، به اون رأی بدن، که همونطور که میدونید به هر حال حسن روحانی انتخاب میشه. دور دوم هم به همین ترتیب حسن روحانی انتخاب میشه. حالا ما میرسیم دوره 13. همونطور که میدونید حدود 600 نفر ثبت نام کردن در وزارت کشور که 40 نفرشون زن بودن. البته قبل از اینکه ثبت نام شروع بشه یک جنجالی کشمکشی میان شورای نگهبان و وزارت کشور در مورد قواعد ثبت نام به اصطلاح راه افتاده بود. شورای نگهبان یک سری قواعد جدیدی گذاشته بود، مثلا گفتن اگر نظامیان میان باید درجه سلشکری داشته باشن، اگر افراد غیر نظامی هستن حتما باید یکی از پست‌های کلیدی اجرایی دولتی را از قبل می‌داشتن، مثلا استاندار می بودن، شهردار شهرهای بزرگ، معاون وزیر، خود وزیر، معاون رئیس جمهور و اینجور چیزا، که اینو وزارت کشور گفت قبول ندارم و برمونای همون رویه گذشته عمل کرد. 600 نفر هم برای خودشون از تیپای مختلف که برخیشون بیشتر به جوک و شوخی شبیه بود، از این جاهلان و لاتا و تیپای مختلف هم رفته بودن ثبت نام کردن. و همونطور که می دونید برحال اگر حادثه خاصی پیش نیاد این 7 نفر الان از جعبه مارگیری شورای نگهبان بیرون اومده. در مورد اینکه احمدی نژاد و تایزاده به مسابقه دو عنصر ناراضی، یکی به عنوان جریان فتنه، یکی به عنوان جریان انحرافی رد صلاحیت می‌شدن، تقریبا شکی نبود. همین ما میتونستیم تشخیص بدیم که هم احمدی نژاد که خودش کاندید کرده و هم تایزاده رد صلاحیت میشه. اما کسی در مورد اینکه آیا مثلا اسحاق جهانگیری که معاون اول رئیس جمهوره، یعنی کسی که همین رئیس جمهور الان فوت بکنه یه حادثی براش پیش بیاد، اون کفالت ریاست جمهوری رو باید به عهده بگیره، رد صلاحیت میشه، یا علی لاریجانی که به هر حال طولانی ترین دوره ریاست مجلس رو داشته و مشاور خامنه‌ای هست، انواع اقسام پست‌های از سردار سپاه تا ریاست صدا و سیما همه رو داشته، او رو هم رد صلاحیت میکنن، به صلاح همه شک داشتن، ولی دیدیم این کارو رژیم کرد. حالا چرا این رژیم این کارو کرد؟ این یک حادثه تقریبا در 24 سال اخیر جدیده. یعنی رژیم در 24 سال گذشته سعی میکرد برای گرم کردن تنور انتخابات از جناح بندی های درون
یک یا چند کاندید رو قرار بده که انتخابات درون سیستمی جنبه رقابتی پیدا بکنه. الان رژیم بریجه بعد از خیزش انقلابی دیمای 96 که شعار اصلاح طلب اصولگرا دیگه تموم ماجرا پژواک پیدا کرد و تقریبا میتونیم بگیم از دیمای 96 بدین سو ما وارد فاز سیاسی نوینی شدیم. به چه معنا؟ به این معنا که اکثریت مردم ایران از کلیت جمهوری اسلامی با تمام جناح‌بندی‌هاش عبور کردن، دیگه به پروژه انتخاب میان بد و بدتر اعتقاد ندارن، دیگه تحت هیچ شرایطی به اصلاح رژیم از درون اعتقاد ندارن و خواهان سرنگونی و براندازی جمهوری اسلامی است. اینکه حالا این توان رو داشته باشن، حداقل به هر حال علاقه‌شون نشون دادن در دو تا خیزش دیمای 96 و آبان 98 و حتی دیمای 98 بعد از سقوط هواپیمای چی اوکراینی. بعد این لحاظ ما در یک دوره سیاسی جدیدی قرار داریم و رژیم تصمیم گرفته که این سردرد همیشگیش، واقعیت اینه که در تمام طول حیات 42 سالی جمهوری اسلامی هر رئیس جمهوری که اومده تقریبا به اصطلاح به یک نوع عنصر ناراضی که در حال جدال با رهبری و مقام معظم رهبری هست به اصطلاح تبدیل شد. بنیست که وضعیتش رو میدونید، حالا رجایی که همش چند هفته بیشتر دوام نیاورد، خامنه ای که مثلا شده بود رئیس جمهور، میدونید که همون زمان مثلا حتی دائما با میرحسین موسوی که نخست وزیرش بود دعوا داشت و مایل نبود که او رو به عنوان نخست وزیر که از جناح به اصطلاح خط امام بود معرفی بکنه، که اگر حمایت خمینی از جناح خط امام به اصطلاح نبود او مایل نبود که مثلا چیه میرحسین موسوی رو به عنوان نخست وزیر داشته باشه. رفسنجانی از اونجایی که به هر حال داده بود به خامنه‌ای که او رو رهبر کرده بود و اینا، تو دور اولش با مشکلی نداشت با خامنه‌ای به عنوان رهبر وقتی رفسنجانی رسید، اما تو دور اواخر دور دوم آرام آرام شاهد بروز اختلاف و شکاف بین رفسنجانی رئیس جمهور و خامنه‌ای که روز بروز داشت دایره قدرتش رو به اصطلاح چیکار میکرد؟ تحکیم میکرد. تمام رئیس جمهورهای بعدی هم همه بدون استثنا، یعنی حتی احمدی نژادی هم که مثلا خامنه‌ای میگفت از همه کس به من نزدیکتره، دیدی تو دوره دوم تبدیل شد به جنای انحراف. یارانش و مشایی و بقایی و اینا را گرفتن زندانی کردن و فلان. خود روحانی مثلا تبدیل شد به عنصری که دائما در حال درگیری با جناهای اصولگرا هست و شورای نگهبان و حتی گاهی ولی فقیه. یعنی پست ریاست جمهوری تبدیل شده بود به یک سردرد، به یک موی دماغ بزرگ برای جمهوری اسلامی که دائما اسرار درون نظام میرفت بیرون. من نمیدونم دائما این اختلافات در میان افکار عمومی داخلی و بین المللی برجسته میشد و فلان. جمهوری اسلامی الان احساس خطر میکنه بعد از خیزش دیمای 96، احساس میکنه که و این اوجگیری بحرانهای سیاسی اقتصادی، احساس میکنه که بر لبه پرتگاه قرار گرفته. در نتیجه به سوی هرچه سیاست امنیتی تر شدن، فاشیستی تر شدن و یک دست شدن داره چیه پیش میره. در نتیجه تصمیم گرفته این ماه عسل رقابت اصلاح طلب اعتدالگرا با اصولگرا محافظه کار رو پایان بده، وگرنه خیلی راحت میتونست مثلا برخی از همه، حالا تاج‌زاده رو که میگفتن مثلا چون سابقه کیفری داره به لحاظ قانونی نمیشه تایید صلاحیت کرد، مثلا آدمای مثل چه میدونم عارف ایگرگ رو مثلا بیان، مثلا حتی علی مطهری اینا رو بیان مثلا چیکار کنن تایید صلاحیت بکنن، که باز بخشی از همین مردمی که به هر حال بوجه از اقشار متوسطی تحت هیچ شرایطی نمیخوان به گزینه انقلاب فکر میکنن، دوباره بکشن به پای میز، به پای صندوق های رای. که به نظر من این حادثه هم رخ نخواهد داد. شما حساب بیرید بخش قابل توجهی از پایی حمایتی اصلاح طلبان که در تمام مثلا شما همین کارزار مادران داغ دیده رو نگاه کنید، خود مادر داغ دیده شناسنامه‌شو نشون میده، میگه من در تمام انتخابات های گذشته شرکت کردم
اما نه به خامنه‌ای، نه به جمهوری اسلامی، نه به انتخابات 28 خرداد 1400. یعنی بخش قابل توجهی از پایه حمایتی و حزب اللهی سابق رژیم هم دیگه مایل به شرکت، چه برسه اکثریت مردم که میخوان تن سر به تن این رژیم نباشه. بنابراین قابل پیشبینی هست که اکثریت خرد کننده عظیمی از مردم این انتخابات را تحریم خواهد، یعنی اصلا تحصیل حاصل. هرچند در نظر سنجی هایی که خود برخی نهادهای رژیم اعلام کردن، خودشون اعتراف کردن، گفتن که مثلا 30% مردم تا حالا تصمیم گرفتن در انتخابات شرکت کنن، اونم تازه قبل از اینکه این شورای نگهبان افراد تایید صلاحیت شده این 7 نفر رو اعلام میکنه که حالا اون 3 نفر اصلی هستن، چهره شاخص اصولگرا ابراهیم رئیسی و سعید جلیلی و به اضافه محسن رضایی که همه متفقن رژیم، آپارات اصلی رژیم به ویژه نهادهای امنیتی نظامیش تصمیمشون رو گرفتن که ابراهیم رئیسی بشه رئیس جمهور. هم به این خاطر که برخی هم البته این گمانه را مطرح میکنن که تمرینی است برای اینکه ابراهیم رئیسی رو بعداً بعد از مرگ خامنه‌ای بکنن رهبر نظام جمهوری اسلامی. بنابراین آپارات اصلی جمهوری اسلامی تصمیم خودش رو در مورد ریاست جمهوری ابراهیم رئیسی به عنوان کاندید اصلی گرفته و به همین خاطر همه هر کسی که بویی از اعتدال و نرمش و سیاست ولرم و اینجور چیزا مشاهده میشد، اینو حتی به نظر من افشای اون فایل صوتی ظریف رو تو همین کاتالوگشون پیش بینی میشد که ظریف هم میخواد خودش رو کاندید بکنه. افشای اون فایل صوتی در حالی که سالها داشته اونجا خاک میخورده دقیقاً به خاطر همین بود که او رو هم دراز بکنن و کردن. بنابراین اکنون دیگه پرسش این نیست به نظر من که انتخابات مثلا آیا تحریم میشود یا نمیشود، که اصلا مسلمه، خود رژیم هم داره، نهادهای رژیم هم دارن اعتراف میکنن که اکثریت مردم هیچ رغبتی به شرکت در این انتخابات نشان نمیده. پرسش الان اینه ما چیکار کنیم این تحریم به یک تحریم فعال تبدیل بشه، یعنی به جنبشی برای تمام کردن کار جمهوری اسلامی تبدیل بشه. ما سابقا مثلا در انتخابات های گذشته وقتی تحریم رو مطرح میکردیم، تاکتیک عمده این بود مردم در خانه های خود بمانند، خیابان ها را خلوت کنند، به پای صندوق های رأی نروند. ولی ما عناصری از تحریم رو در هفته های اخیر شاهدیم که دیگه این فقط تحریم پسیو به این معنا که در خانه بمان، خیابان ها را سوت و کور کن نیست، بلکه آشکارا دارن فریاد میزنن تحریم انتخابات رو و حتی فریاد میزنن ضرورت سرنگونی و براندازی رژیم. شما این حرکاتی که بازنشستگان در خیابانها انجام دادن و این کارزاری رو که مادران داغ دیده که هم شامل جانباختگان دهه 60 است، هم شامل جانباختگان خیزش آبان و دیما هست، هم شامل قربانیان به اصطلاح سقوط هواپیمای اوکراینی است رو ببینید، آشکارا با چه شجاعتی کارزار را انداختن علیه به اصطلاح نه تنها این انتخابات بلکه علیه خامنه‌ای به مساوی سردمدار این رژیم چی فاشیستی. حتی برخی فعالین کارگری حتی گزینه برپایی اعتصاب در مقطع روزهای هول و هوش به اصطلاح این نمایش انتخاباتی رو مطرح. طبعا ما بنابراین تمرکز ما این باید باشه، حالا شورای همکاری نیروهای چپ که اعلامیه داده گفته که انتخابات در جمهوری اسلامی مسحکه بیش نیست، گزینه ما، انتخاب ما همانا سرنگونی جمهوری اسلامی است. به نظر من این شعار انتخاب ما سرنگونی جمهوری اسلامی هست رو هرچی بیشتر توده‌ای شده باید توده‌ای‌ترش کنیم. بر رو به من صحبتم رو همینجا پایان میدم و اینم بگم طبق برآوردها از جمعیت 85 میلیونی ایران حدود 60 میلیون واجد شرایط رای دادن هستن، ولی من در این شکی ندارم که جمهوری اسلامی تحت هیچ شرایطی حاضر نخواهد بود بیاد مثلا در کار فردای 28 خرداد اعلام بکنه مثلا 15% مردم، 20% مردم، 25% مردم در انتخابات شرکت. حتما
این آرای ریخته شده به صندوق رو دو برابر خواهد کرد، حداقلش دو برابر خواهد کرد. یعنی چیزی مثلا اگه شما در نظر بگیرید بعد از خیزش آبان 98 انتخابات مجلس شورای اسلامی رو در اسفند 98 داشتیم که رژیم با تقلبایی که انجام داد و فلان و اینا، ولی با این همه مجبور شد اعتراف کنه در کل ایران 44% واجدین شورای در انتخابات شرکت کردن، یعنی اکثریت مردم تحریم کردن، خودش یعنی اعتراف کرد. در تهران که اصلا 20% مردم شرکت کردن باز طبق آمار خود رژیم. من فکر میکنم این حادثه رو در خرداد تکرار خواهد، یعنی رژیم نمیاد مثلا اعلام بکنه که مثلا 20% مردم، فقط شاید 80% مردم شرکت کردن. شما تصور بکنید ببین بین جمهوری اسلامی و انتخابات فرمایشی در زمان شاه یه تفاوت اساسی است. اصلا زمان شاه برای حکومت شاه که الان اونم که الان لیست کاندیداها از زیر نظر مبارک ساواک و اینا میگذشت اینا بگذاریم، اصلا براش مهم نبود. اصلا تو حساب در یک شهر مثلا چندین هزار نفری، چند ده هزار نفری، مثلا چند صد نفر شرکت میکردن، اونم آش رشته میدادن، شربت میدادن، فقط در جاهایی که رقابت قومی پومی بود یه مقدار اونجا تنور انتخابات داد. اصلا برای رژیم شاه مهم نبود که مثلا اعلام بکنه مثل برخی از این رژیم های توتالیتر، مثل صدام حسین، یا مثلا 99% و 99% مثلا شرکت اعلام میکرد انتخابات برگزار شد، برایش هم چیز عادی بود. میگفت در کشورهای غربی هم، آمریکا هم نگاه کنی 30-40% مثلا میرن شرکت میکنن. ولی در جمهوری اسلامی چون یک رژیم ایدئولوژیک هست و خودش رو رهبر جهان اسلام میدونه، نمیشه که وقتی خودت رو رهبر جهان اسلام و در جهان هلال شیعه میدونی در ام القرای خودت اکثریت مردم خودت از تو متنفر باشه. بنابراین همیشه جمهوری اسلامی در تمام 42 سال گذشته سعی کرده در انتخابات های ریاست جمهوری رقمی بالای 50-55-60-70 اعلام بکنه، که حالا در برخی موارد مثل 2 خرداد 76 واقعا بخش قابل توجهی از توده‌های متوهم رفتن شرکت کردن، ولی در بخش قابل توجهی هم حتی اگر هم شرکت نمی کردن رژیم رقم میداد و فلان اینا. در این انتخابات خرداد 1400 هم من فکر نمی کنم رژیم تم بده به یک رقم ناچیز 20-25%، حتما یک رقم 40-50% اعلام خواهد کرد تا به قول خودش مشروعیت نظام هم در میان طرفداران معدود خودش در داخل و هم در میان متحدین منطقی و نیابتیش در منطقه رو به اصطلاح چیه حفظ بکنه. مرسی، تمام.